سلام عرض کردم. حال احوالتون خوبه؟ یادتونه بنده موشکاف تو همین برنامه گفتم کار نظام ولایت به جاهای باریک کشیده و شقه تا بیخ گردن عظما رفته. حالا بفرما، اسنادش داره همینجوری یکی یکی رو میشه. از حاج خاطره یا همون اکبر کوسه شروع میکنیم که همینطوری به صورت کاملا اتفاقی یه مصاحبه از خودش بیرون داده که مال سال 87. سوال: پس چرا بعضن شهروندان جمهوری اسلامی احساس می‌کنند رفتار حاکمان دینی ما زندگی را بر آنان تنگ می‌کند؟ در مواردی ممکن است حاکمان تنگ نکرده باشند. احکامی است که فقیه بر حسب موازین فهمیده و گفته است. البته چیزهایی هم هست که فقها چیزی نمیگویند، بلکه خشک مقدس ها و مقدس معاب ها آن هم احتیاطانه و یا ریاکارانه وارد زندگی مردم میکنند. کوس مایی رو باش 7 خط که چت کنم 700 خطه. میگه این حاکمان نیستن که عرصه رو تنگ کردن، این فقیه یا همون ولی فقیه که تو کار حاکمان دخالت میکنه. حالا این مصاحبه رو داشته باشی تا بریم سراغ یکی دیگه از برگای شیخ اکبر برای دمر کردن عظما. سید حسن خمینی: خداوند کسانی را که دانسته یا نادانسته بزرگان دفاع مقدس، فرماندهان و جانشین امام در دفاع مقدس را مورد هدف قرار می‌دهند هدایت کند. بزرگان و فرماندهان رو ولشون کن، جانشین ددی جونش تو جنگ یعنی اکبر کوسه رو بچسب. اینطور که پیداست این حاجی خاطره ریشه ولایت رو چسبیده و ول کنم نیست. از این ور و اون ور نوچه های قدیم و جدیدشون رو جمع میکنه میندازتشون به جون عظما. البته حلیگدا هم بیکار ننشسته و علاوه بر خانداداشش باقی مهره های دلواپس رو هم وارد بازی کرده. یکیشون این حاجی لک لکه. آقا ممکنه دوباره آقای آیت الله هاشمی رفسنجانی به خطبه های نماز جمعه تهران برگردن یا خیر؟ فکر نمی کنم که ایشون برای نماز جمعه باز بیان. و ایشون به نوعی کنارگیری کردن یا اینکه کنار گذاشته شده؟ بله ببینید اون جریان فتنه 88 خب خسارتاش خیلی زیاد بود. اون هفته ای هم که قرار شد در ماه رمضان 26 تیر 88 بله جناب آقای هاشمی بیاد نماز جمعه. ما واقعا از یکی دو روز قبل شب و روز بسیار سختی داشتیم که نماز جمعه رو چگونه کنترل کنیم. آیا واقعا همه هفته ای که آقای هاشمی می‌خواست بیاد ما باید یک لشکری رو بسیج بکنیم و به این شکل نماز جمعه رو اداره کنیم؟ لذا جناب آقای هاشمی خودشان هم متوجه شدن که به این شکل دیگه نمیتونه نماز بخونه و نماز رو بیا اقامه بکنه. عجب رئیس مجمع تشخیص مصلحتی که واسه نماز جمعهش باید لشکر بسیج کنن. آقا این نظام ولایت فقیه یا خوراک جغول بغول؟ ببینید وضعیت چجوریه که حتی عنتری نژاد رو هم از CCU بیرون کشیدن تا بیاد وسط معرکه و یه چنگ و دندونی نشون بده. احمدی نژاد: توطئه شدت یابد می آیم، هاشمی آمد که مشاعی را آوردم. حالا 2 کلمه هم از زبون این دلواپس مجلس نشین بشنوید، ببینید چه آدرسی داده. نبویان نماینده مجلس: فتنه‌گران و مخالفان نظام برای مجلس خبرگان آینده برنامه ریزی کردند و صریحاً گفتند که خبرگان آینده خبرگان رهبرساز است. منظورش اینه که اکبر کوسه با ماشین ولی فقیه سازش خیز برداشته که خبرگان رو قبضه کنه. منظورش اینه که هوا پسه
منظورش اینه که شکاف تا مغز استخون ولایت رفته. حالا یه سوال رفقا، نظامی که به این درجه از جر خوردگی رسیده چقدر دیگه میتونه عمر کنه؟ موشکافا آماده باشن که وقت شکافتن نزدیکه، اونم چقدر نزدیک. Chicago.